سلام به همگی. سلام به همگی. خب داریم امروز میریم ساکورا رو ببینیم. امیدوارم که باشنشون هنوز، چون یه بارون خیلی شدید زد و تو هفته گذشته وسط هفته بود که شکوفا در اومدن. امسال کلا هم ساکوراها دیر شکوفا شد، همین که بارون اومد، بارون سنگین اومد که باعث شد بریزه اکثرش. حالا داریم میریم اون ریور معروف، یعنی در اصل اون رود معروفی که ساکوراها کنارش در میاد، ببینیم چیزی مونده یا نه که ساکوراها رو هم ببینیم، چون تا یک سال دیگه نمیتونیم ببینیمش. آره دیگه یه بار در ساله، ولی امیدوارم که باشن، چون داریم تایم درسمون رو میزنیم میریم که ببینیم. خب داریم میریم به سمت میگورو ریور، نمیدونم اسمش دقیقاً چیه، نمیدونم، ولی این منطقه کلا میگورو. آره. به همین کار میگن، اسم داره در واقع، که بیان ساکوراها رو ببینن بهش میگن اوهانامیو شیماس، یعنی دیدن ساکوراها که بیان و شکوفا رو ببینن. ولی هوا خیلی خوب شده، هوا که گرم شده، یهویی از اون هوای سرد تبدیل شد به این هوای گرم. الان آب و هوای توکیو رو چجوری توصیف میکنی؟ هیجانی. چرا؟ یهو گرم میشه، یهو سرد میشه. الان یواش یواش وقت ناهاره و داره گرسنمون میشه، بعد بریم یه چیزی بخوریم. چون یه چیزی میخوریم، یه جا میشینیم، یکم بشینیم. آره میکنیم، برمیگردیم. بچه تو ژاپن کلا همه با دوچرخه میرن این بر اون بر. نمیتونم. تو ژاپن همه با دوچرخه میرن این بر اون بر. چه مثلا تو دانشگاه که ما میریم، چه تو دانشگاه که هستیم، بچه ها با دوچرخه میان. معلم ها خیلی هاشون که خونشون نزدیکتره، مثلا ربع ساعت راه با دوچرخه میان. 90% میتونم بگم از دوچرخه رو دارن. ربطی هم به وضعیت مالی و ایناشون نداره و همه دوچرخه ها رو دارن که مثلا کاری که تو طول روز میخوان انجام بدن، روزمرگی اینا رو، مثلا سوپر میخوام برن، خرید میخوام برن، با دوچرخه میرن. چه خوشگله اینجا. کتاب فروشیه. وای سربالایی از نفس رفتم. اومدیم بالاخره مکدونالد. دلم برای برگراش تنگ شده واقعا. نمیدونم با سیب زمینی دلم میخواد. خب غذامون رو گرفتیم. واقعا خوشگله. به یاد روزای اول
اولین ولاگ نه دومین ولاگمون، در واقع روز اول ولی بود که رسیده بودیم. بعد از 24 ساعت نخوابیدن اومدیم مکدونالد و غذا خوردیم. شیک انبه گرفتیم، شیک توت فرنگی. خب ما نزدیکای غروب رو برگشتیم دوباره اینجا. نگاه کنید همه شکوفه‌هایی که ریختن الان روی دریا هستن و دریاچه در واقع. دریاچه؟ رودخونه. من پارسی کلیکو بلد نیست. نیومد بابا چیکار کنم، قاطی کردم. دریاچه، حالا انگار ما تو رودخونه. چه خوشگله، بسیار زیباست، مخصوصا ایشون. آره اینجا یه دونه از این هلالیا بشین. چقدر پشه بدی. آره خاطر اینجا خوشگله ولی وقتی تو دوربین میفتی خیلی خوشگل تر میشه. خیلی قشنگه واقعا. حالا امروز حس حال خوبی نداشتیم چون بابت یه سری اتفاقاتی که حالا توی ایران افتاده بود و اتفاقات سیاسی و اینها، ولی در کل با اینکه حسمون خوب نبود اومدیم اینجا، خیلی حس حالمون عوض شد و اصلا یک تجربه میشه گفت بسیار بسیار جالب هست برامون. و بذارید من این رو بهتون نشون بدم. کل سطح رودخونه چیز شده، پر از شکوفه. اینجا کل سطح رودخونه شده پر از شکوفه‌های گیلاس. داشتم میگفتم با اینکه حس حالمون خوب نبود خیلی به روحمون کمک کرد در از که یک مقدار حس مثبت بهمون دست پیدا کنه و یک مقدار حسمون مثبت بشه در اصل. و اینکه خیلی خیلی قشنگه. امیدوارم که همتون بتونید یک همچین تجربه‌ای داشته باشید و بیایید و اینها رو توی در اصل ساکورا سیزن حتما ببینیدش که خیلی میتونه تجربه خوبی باشه براتون. و اینکه چیزی که متوجه شده این بودش که حالا خود چیزها هم، خود ژاپنی ها هم تا حدودی که نه در اصل همشون تقریبا هرچی ما دیدیم اکثرا با این ساکوراها خیلی حال میکنن. این ریاکشنی که نشون میدن همشون دقیقا این ریاکشن خود ماست و هیچ فرقی نمیکنه. یعنی من همش توی تصورم این بود که خب اینا دیگه براشون عادی شده و خب عادت کردن به ساکورا و اینها، با توجه به اینکه خب فقط اینجا نیستش، همه جای ژاپن هر جا که این درخت شکوفه‌های گیلاس رو کاشته باشن به هر حال ساکورا رو میشه دید. تو اکثر خیابونا هست ولی خب هر جا ما اینو دیدیم به هر حال دیدیم چند تا ژاپنی خودشون وایسادن یا عکس دارن باهاش میگیرن یا دارن از خود درخت عکس میگیرن و خب این جذابه که خودشون با اینکه به هر حال هر روز ممکنه، هر سال در اصل ممکنه توی بازه زمانی مشخص ببینن این ساکوراها رو، همچنان براشون خسته کننده نیست و ازش لذت میبرن و باهاش حال میکنن. اینم از یه ورودی قشنگ که اگر نمیبستنش خیلی راحت ما میتونستیم تا خود رود بریم پایین و یه شنای حرفه‌ای بزنیم.
خیلی زیباست، نمیدونم چی بگم، چی جوری وصفش کنم و تو هم که داخلشی زیباترش میکنم. JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。همونطور که میبینید راننده مترو از مترو خارج شد و داره این چیزه رو بررسی میکنه، این دوربینه رو بررسی میکنه که اگر که کسی جلوی درها وایستاده یا خطری برای حرکت قطار وجود داره درها رو نمیبنده، ولی خب اینجا الان خطری نبود و درها رو بست و در حال حرکت هست. وسط اینجا خب اینجا مردم از غذایی که خوششون بیاد براش ساعت‌ها شده وای میستن توی صف تا نوبتشون بشه و غذای مورد علاقه‌شون رو بخورن. الان اینجایی هم که ما وایسادیم صفش یواش یواش داره طولانی میشه چون وقت ناهاره. در از همه اینه که برای اینکه این صفحه کوتاه‌تر بشه صاحب رستوران نمیاد قیمت رو ببره بالا تا مثلا حالا از شلوغیش اینا رفتن این دوتا که پشت سر منصرف شده، همون قیمت میمونه همیشه، ولی خب مردم میان اینجوری براش بیرون صف میبندن و حالا حتی شده ساعت‌ها وای میسن تا نوبتشون. خب اینجایی که ما میخوایم غذا بخوریم یه صف طولانیه، بارونم داره میاد، چترمون رو باز کردیم. خب بالاخره داره نوبتمون میشه، ولی فکر کنم هنوز اونایی که داخل نشستنم منتظرن. خب بالاخره نوبتمون شد، اومدیم داریم سفارش میدیم. الان میخوایم انتخاب کنیم که چی بخوریم. دیگه ریکامندیشنش اینه باگیه. You don't know, but you may know, but we can go anyway. Okay, okay. Suji. Holy. Holy. Yeah. Very good. Good. Very good. Very good. Yes. Korea's studying examine. Yeah, I study 14 hours a day. It's going there. That's so bad. Look at this one.